حداقل اسمشو بگو. اونی که دوستش داری. اسمش آره خب یه اسمی داره دیگه. یا نمیخوای به من بگی؟ نه یعنی الان نمیتونم بگم. چرا؟ چون خودم هم نمیدونم که اونو اصلا دوستش دارم یا نه. یعنی تو دلمو شکستی به خاطر کسی که هنوزم ازش مطمئن نیستی؟ نه آیزا، گوش کن آیزا، تو برام خیلی مهمی، ارزش زیادی برات قائلم. خب باشه، هر وقت مطمئن شدی حتما به من میگی نه؟ اول از همه به تو میگم، قول میدم. ولی بهتره زودتر مطمئن شی، نشه که تو هم مثل من دیر کنی و اون مال یکی دیگه بشه. بیا اینجا دخترم، بشین. موضوع چیه آیزا؟ امروز صبحونتم درست نخوردی. چی شده دخترم؟ مامان چیز خاصی نیست، فقط گرسنم نبود. من ازت ناراحتم دخترم، اصلا کار خوبی نکردی. مگه چی کار کردم؟ دیگه به منم دروغ میگی؟ به مامانت دروغ میگی؟ یه مادر از رفتارای بچه هاش میتونه حرف دلشونو بفهمه. وقتی 9 ماه بچه توی شکم مادرشه و زندگیشو از وجودش میگیره، اون وقت به حکم خدا هر ذره وجود مادر با نفسهای بچهش گره میخوره. مامان کافیه عزیزم، کافیه، گریه نکن. دخترم اون مال تو بود، تو خودت از دستش دادی با بیخیالیت. نه مامان، اون هیچ وقت مال من نبود که بخوام از دستش بدم. تازه دانیال هیچ وقت بهم قولی نداده بود. اون همیشه بهم میگفت که آیزا بین ما غیر از حس دوستی که هست چیز دیگه ای باقی نمونده. دوستی؟ فقط دوستی؟ واسه همین من مخالف این صمیمیت و دوستی پسر و دخترم. خدا که بی دلیل حد و حدود تعیین نکرده، حتما یه حکمتی داری دیگه. من فقط براش یه دوست بودم، ولی اون برای من یه عشق. مامان نه دخترم، اون عشقت نیست، بلکه عشقت بود.